مادر موسی چو موسی را به نیل در فکند از گفته رب جلیل. خود ز ساحل کرد با حسرت نگاه، گفت که ای فرزند خرده بی گناه، گر فراموشت کند لطف خدا، چون رهی زین کشتی بی ناخدا، گر نیارد ایزد پاکت بیاد خاکت را دهد ناگه به باد. این شعر پروین رو من خلاصش میکنم. وحی آمد، مادر موسی بچه رو انداخت توی رودخونه با سبد. وحی آمد که این چه فکر باطل است، رهرو ما اینک اندر منزل است، پرده شک را برانداز از میان، تا ببینی سود کردی یا زیان. در تو تنها مهر عشق مادریست، شیوه ما عدل و بند پروریست. مادر موسی ما گرفتیم آن چرا انداختی، دست حق را دیدی و نشناختی. مادر موسی رودها از خود نطغیان می کنند، آنچه می گویی مان می کنند. قطره که از جویباری می رود، از پی انجام کاری می رود. سوزن ما دوخت هر جا هر چه دوخت، ذاتش ما سوخت هر شهری که سوخت. میهمان ماست هر کس بی نواست، آشنا با ماست
گر بی آشناست. مادر موسی یه قصه برات بگم. خدا میفرماید کشتی زاسیب موجی هولناک رفت وقتی سوی غرقاب هلاک. تندبادی کرد سیرش را تباه، روزگار اهل کشتی شد سیاه. طاقتی در لنگر و سکان نماند، قوتی در دست کشتیبان نماند. ناخدایان را کیاست اندکیست، ناخدای کشتی امکان یکیست. بندها تار و پود، یک کشتی افتاد تو طوفان. بندها تار و پود از هم گسیخت، آب از هر جا که راهی یافت ریخت. هر چه بود از مال و مردم آب برد، زان گروه رفته طفلی مان خورد. طفل مسکین چون کبوتر پر گرفت، بحر را چون دامن مادر گرفت. موجش اول وهله چون تومار کرد، تند باد اندیشه پیکار کرد. بحر را گفتم دگر طوفان مکن، این بنای شوق را ویران مکن. امر کردم باد را کان شیرخوار، گیرد از دریا گذارد در کنار. سنگ را بچه رو آوردم کنار ساحل. چه بچه‌ای؟ سنگ را گفتم به زیرش نرم شد، برف را گفتم که آب گرم شد، لاله را گفتم که نزدیکش برو، ژاله را گفتم که رخسارش بشو، گرگ را گفتم تن خوردش مدد، خار را گفتم که خلخالش مکن، مار را گفتم که طفلک را مزن، هوش را گفتم که هوشیاریش ده، همین بچه رو. بخت را گفتم جهانداریش ده، تیرگی ها را نمودم روشنی، ترس ها را جمله کردم ایمنی، ایمنی دیدند و نایمن شدند،
دوستی کردم مرا دشمن شدن. همین بچه تا که خود بشناختند از راه چاه کندند مردم را به راه، قصرها افراشتند اما به رود، روشنی ها خواستند اما ز دود، دیوها کردند دربان و وکیل، در چه محضر حی جلیل، سجده ها کردند بر حسن خاک، در چه معبد یزدان پاک، جامها لبریز کردند از فساد، رشته ها رشتند در دوک عناد، وارهاند ایمان یتیم بینوا، تا رهید از مرگ شد صید هوا، آخر آن نور تجلی دود شد، آن یتیم بی گناه نمرود شد. رزم جویی کرد خواست تا لاف خداوندی زند، برج و باروی خدا را بشکند. رزم جویی کرد با چون من کسی، خواست یاری از عقاب و کرکسی. عقاب و کرکس بس نمرود، به یه سبدی سوار شد که پرواز کنه، تیر بندازه برای خدا. پشه ای را حکم فرمودم که خیز، خاکشان در دیده خود بین بریز. یه پشه رو فرستاد تو بینی نمرود، تعطیل شد، مرد. تا نماند باد عجبش در دماغ، تیرگی را نام نگذارد چراغ. مادر موسی آن که با نمرود این احسان کند، ظلم کی با موسی عمران کند. ما که دشمن را چنین می پروریم، دوستان را از نظر چون میبریم. نمرود با تو دشمنی کرد، حالا منم خودم رو معرفی کنم. بشنو از نی چون حکایت می کند، و از جدایی ها شکایت می کند. که از نیستان تا مرا ببریدن، و از نفیرم مرد و زن نالیدن. هر کسی کو دور مانده از اصل خویش، باز جوید روزگار وصل خویش. از کدوم ریشه جا موندم یا علی جان، مقتدای من تویی، انتها ابتدای من تویی. فاش میگویم به آوای جلی، یا علی یا علی. خدا به نمرود لطف کرد، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155
نمرودی که جلوی خدا شاخ و شونه کشید، ما این شبا خوندیم ای خدا تو لطفت به منکران الهی خداوندیت میرسه. ما که یقین داریم تو خدای ما میگیم و نشرها و المیزانها و الصراطها. ما محب اهل بیتیم، ما محب پیغمبر و بچه های پیغمبریم، ما محب امام رضا هستیم. امام رضا کلید شیعه 12 امامیه. یا امام رضا شبای من داره تموم میشه، چه شبای خوبی خوبی. اما امشب میخوام آقا جان یه روزه برات بخونم، منو ببخش. میخوام دعای مجیر بخونی. در حجره بسته ام الفضل ملونه صدا زد آی کنیزا غلامو بیاید پشت در هل هل کنید کف بزنید، من صدای ابن رضا رو نشنوم. من پای خود ز سوز آتش بر زمین زدم، او هم به پای کوبی خود افتخار کرد. بعد که نفس تمام شد، آی قربون تو امام جوانم یا امام رضا من شرمندم. بدن امام جواد روی پشت بام گذاشت. 3 روز ما پرنده ها می اومدن، کبوترها کنار هم پرواز می کردن، سایه رو بدن امام جواد انداخته بودن. جای این کبوترها کربلا خالی بود. جان عالم فدای اون آقایی که 3 روز و 2 شب خودش، بچه‌هاش، برادراش، یارانش زیر آفتاب گرم کربلا همه صدا بزنید یا حسین.